تلاش کردن. یا ضربه پاشته گل خوردیم. پرسپولیس بهترین تیم ایران این چند سال گذشته نشون داده، ولی بچه‌ها واقعا خوب بازی کردن. ما بهش این هوادارا مردم شهرمون اومده بودیم، مطمئنم مردم شهرمون حتما راضیه. یه برخورم واقعا فیلمی داشت. نه من نبودم، من رفتم سوار کنم. یکی از بازیکناش اومده با من درگیر شدم، اگر من خودم جدا شدم. اگر بخوای یه جمله به هواداره ما بهترین هواداره دنیا. کل استادیوم جمع کنی و اندازه معرفتی نباشه جای ما نمیشن. تو سرما و گرما همین عده‌ای که می‌بینی هر جا رفتیم با همون اومدن. ما با هیچ اینا داریم بازی می‌کنیم، بهش به اینا ادامه بدیم. مطمئن باش روزی به جای میرسیم که اینا بهمون افتخار کنن. اگه بازی نمای اول خودمون نبودن هوادارا تو تغییر افتادن نمیشه. ببین قرار بود 50-50 گفتم آقا اشکال نداره، لااقل به 400-500 نفر باید جا میدادن. مطمئن باشین اگه نمیدادن ما بازی نمی‌کردیم.